روز 20 از کتاب مهپاره، داستان‌های عشقی هندو با صدای سحر صدرایی، تهیه شده در گروه فرهنگی هنری آوای مانا www.avayemana.ir. پادشاه راساکوشا را گفت: دوست من، زیبایی این زن بیمانند چون ماری مرا بگزید و همکنون زهر آن وجاهت در من کاری شد. 2 روز دیگر از زندگی من بیشتر نمانده. بیشک واپسین سخنی که به تو خواهد داد حکم اعدام من است و این پاسخ را هم خواهد داد. هوشمندی او چون کاردیست برنده که نه تنها گره مشکلها را می گشاید بلکه دل مرا نیز سوراخ می کند. شاه شب را با ناامیدی بی آنکه به بستر رود به صبح آورد. چون آفتاب بردمید او نیز برخاست. این بار تنها به باغ شد و دوست خود را همراه نبرد. به گردش پرداخت. از فرو شدن آفتاب بیم داشت. از سوی دیگر آرزومند دیدار یار خویش بود. در حال به سرزنش وینایاک پرداخت و گفت: ای خدای گلگون گلو، فریب تو را خوردم. به جای آنکه هدایتم کنی با تیزهوشی و درایت این بانو راه را بر من بستی. اکنون هنگام این سخن یأس‌آور نیست. من نباید کار خود را مانند کریتا نیمه تمام بگذارم. باید بکوشم چیستانی طرح کنم که او از پاسخش درماند. اما در جایی که راساکوشا در طرح معما کامیاب نشده، من چگونه امید کامیابی توانم داشت؟ طرح پرسش‌های راساکوشا هیچ کمتر از پاسخ‌های شاهزاده نبوده است. دیدیم که شاهزاده گویی دریایی است از دانش و حکایت‌های دلانگیز و یا بهتر بگویم هیچ تنابنده‌ای به جز خدایان بر تیزهوشی او چیره نتواند گشت. آنگاه دست دعا به درگاه الهه سخن برداشت و گفت: ای الهه سخن، پناهی جز درگاه تو ندارم. مرا یاری ده یا اندیشه دلدارم را اندکی غبارآلود کن تا نتواند معمای مرا بشکافد، یا مرا معمایی بیاموز تا او در پاسخش درماند که درماندگی من فزونتر از پیروزی اوست. الهه سخن دردم او را راضی بیاموخت. پس شاه بس شادمان شد، از جا جهید و فریاد برآورد: بختم یار شد. سپاس بر ساراسواتی الهه سخن که به یاری او شاهزاده از آن من خواهد شد. پس به سوی راساکوشا شتافت. او را دید در بحر مکاشفه مستغرق گشته است. گفت: دوست من، اکنون هنگام مکاشفه نیست. مقصود حاصل شد. این بار طرح معما را به من بسپار. راساکوشا گفت: پادشاه شادمان و پیروز باشد، اما در چنین مهمی مگذار کار را به دست حدس و گمان بسپاریم و طریق خاطر بپوییم. بیا و معما را بازگو تا دشواری آن را بیازماییم. سوریاکانتا بخندید و گفت: گمانم چنین میپنداری که این مسئله حل شدنی نیست. معما این است که من خود معما هستم. نزد شاهزاده میروم و از او میپرسم مرا چه بایست کرد. اگر راهنمونم شد، فردا نیز نزد او خواهم رفت و همان پرسش را از او خواهم کرد. اگر پاسخ نگوید، برابر آنچه خود گفته از آن من خواهد شد. پس در هر حال مرغ به دام افتاده. راساکوشا لبخندی زد و گفت: پادشاها، پیروزی با توست. به راستی که نیروی عشق چه والاست. عشق مانند سنگسابی است که تیغ را هم تیز می کند و هم کند تواند کرد. نخست عشق تو را کور کرد، سپس بینایت ساخت تا آنچه را پیش رویمان ایستاده بود و از دیدنش ناتوان بودیم و دنبالش میگشتیم ببینیم. اگر اشتباه نکنم خدای عشق شاهزاده را نابینا خواهد کرد و چه بسا که خود با دلی خوش به دام شاه بیفتد. مرغی که آهنگ دام دارد زودتر به دام میافتد. هرچند او همه پرسش‌های مرا با سرسختی پاسخ گفت، اما در برابر تو چون موم نرم خواهد شد. شاه باقی روز را در آتش اشتیاق سوخت و چشم به راه شب ماند تا نزد شاهزاده رود و معمای خویش بازگوید. سرانجام آفتاب فرو نشست. راساکوشا گفت: شاها، تو امروز تنها به بارگاه شو.
این بار نبودن من بیشتر از بودنم تو را به کار آید. گاه باشد که غیبت دوستی به از حضورش به سود دوست او باشد. در این باب تو را حکایتی گویم. پادشاه گفت: اکنون دیگر جای قصه سرایی نیست. حتی اگر گوینده تو باشی، اگرچه امشب تنها نزد شاهزاده می روم، ولی اگر به برکت یاری الهی سخن و خدای مشکلات پیروز شوم، باز هم مرهون تو خواهم بود. زیرا تو نه تنها در دوران فراق مرا یار بودی، بل داستان حال تو همچون نردبانی بود که مرا پله پله به غرفه دلدار رسانید. آیا نه چنین است که نخستین پله نردبان امید نیز مانند آخرین پله آن است؟ راساکوشا بخندید و گفت: ای پادشاه، درست گفتی. اینک برو. اگرچه به قصه من گوش ندادی، اما نتیجه حاصل آمد. زیرا شاهزاده را چشم انتظار گذاشتی و انتظار آتش شوق را تیزتر می کند. بختیارت باد. شاه به تنهایی به سوی بارگاه شاهزاده شتافت. همچنان که به در نزدیک می شد، دست راستش لرزیدن گرفت. آن را به فال نیک گرفت و به درون شد. شاهزاده آنانگاراکا را دید ردایی نیلی با یلی به رنگ پر طاووس مرصع به سنگ‌های خورشید زرد بر تن و تاج مکللی بر سر دارد. چون پادشاه را بدید، از تخت به زیر آمد و او را پیش باز کرد و با نگرانی شاه را نگریست. رنگ رخسارش سرخ شد و با حالتی آشفته به سوی تخت بازگشت و بر آن نشست. پادشاه نزد او شد، به پایش افتاد، دستش بگرفت و گفت: بانوی من، اینک حکایتم بشنو. پادشاهی بود که خواهان شاهزاده‌ای گشت به زیبایی تو. پیمان چنین بود که هرگاه از شاهزاده پرسشی کند که او پاسخ نتواند داد، شاهزاده از آن او شود. اکنون ای آیت دانش و خرد، برگوی به من که او چه باید بپرسد. ناگهان شاهزاده از روی تخت برخاست و به شادی بانگ برآورد که ای خردمند، تو خود دریافتی. پس بازوبند خیش بر گردن شاه انداخت و او را به شوهری برگزید. آنگاه گفت: بنگر که چگونه نقش جمال تو چون خورشید هزاران بار بر این گوهرها تابیده. به چشمانت بنگر تا از درون آنها ببینی که چگونه بر دلم راه یافته ای. پس پادشاه به چشمان او نگریست و عکس خود را دید که چون خورشیدی بر دریاچه‌ای ژرف بازتاب یافته. سپس سر فراگوشش برد و به صدایی آرام گفت: جانم را گرفتی، آن را به شکل خود به من بازده. شاهزاده سر به زیر انداخت و با صدایی آرام گفت: تو شهد وصال مرا به رایگان می‌خواهی چشید؟ فراموش کرده ای که زنبور عسل به نیلوفر چه داد؟ شاه از شور عشق بلرزید. دست زیر چانه او گذاشت و سرش را اندکی بالا برد و لبان لعلگونش را بوسه داد. آنگاه همه چیز را از یاد ببرد. موج زندگی به کردار دریایی متلاطم به درونش خلید. کور و کر و لال شد و اندامش به لرزه در افتاد. آنانگاراکا او را به هوش آورد و گفت: آیا هراس بسیار داشتی که مرا از دست بدهی؟ شاه گفت: مرا از کام مرگ برگرفتی. پس شاهزاده خنده کوتاهی کرد و گفت: جای هراس در کار نبود. اگر امروز نیز معمایی طرح می‌ریختی و پرسشی دشوار مطرح می‌کردی و من پاسخت را می‌دادم، فردای آن حتی اگر نام مرا هم می‌پرسیدی هیچ پاسخی نمی‌شنیدی. من خود نیز تا فردا تاب صبوری نداشتم. آنچه پیش آمد نیکوست. شاه گفت: ای دلدار دلازار، پس چرا پیش از این معماها را همه پاسخ می‌گفتی و مرا شکنجه می‌دادی؟ شاهزاده گفت: گمان می‌بری من عذاب نمی‌کشیدم؟ نمی‌دانم چرا، اما زهره شهدآلود بود. این خوی زنان است که دلداده را بیازارند و نوشدارویی را که درمان درد خود آنان نیز هست به کام مرد نریزند. پادشاه که از شادی چیزی نمانده بود از هوش برود گفت: بیا بیدرنگ از اینجا برویم. در این سرا آزار فراوان دیدم. من این مکان را بد دارم. بیا به سرزمینم برویم. شاهزاده گفت: امر خسروست. پس پادشاه راساکوشا را به همراه پرستاران و چاکران شاهزاده پیشاپیش به شهر خود فرستاد و شبانگاه خود و نوعروسش نیز به سوی دیار خیش رهسپار شدند.
در زیر نور مهتاب پهلو به پهلو آهسته اسب می‌راندند. شاه بر اسبی سپید و شاهزاده بر بادپایی سیاه سوار بودند، همچون دو آیت از لیل و نهار. نیمه شبان بران شدند تا در جنگل بیاسایند. پادشاه پیاده شد و شاهزاده را از اسب برگرفت و بر توده‌ای پیچک جنگلی آرام فرو هشت. نور نقره‌ای ماه از لابلای شاخ و برگ درختان همچون سایه روشنی که از روزن داربست مو به مهتابی قصری بیفتد بر زمین میتابید. آنگاه خفته بر گلبرگ‌های خوشبو به هم گرد آمدند. پادشاه به آیین گانداروا شاهزاده را به همسری خیش درآورد. دست در جعد مشکین او برد. دیدگان شاهزاده چون دو گوهر سنگماه از خلال خرمن موی شبگون پادشاه را مهربانانه مینگریست. پادشاه در لابلای زلفانش گلبرگ‌های سرخ رنگ شقایق بافت و خرمنی از نیلوفر سپید بر میانش بست و شکوفه‌های یاس بر پایش نهاد. آنگاه سرمست از باده زیبایی او گفت: ای دلدار من، هرچند آنانگاراکا برای تو نامی است زیبا و برازنده، اما یک نام به تنهایی نمیتواند 1000 گونه زیبایی تو را بنمایاند. تو را باید مریگالوچانا خواند، زیرا دیدگانت چون چشمان غزال بیم خورده می درخشد. نیز نیلانالینی بایدت خواند، چون خرمن موی مشکین تو تالابی است برای رویدن نیلوفر چشمانت. همچنین باید مادانا لیلالونانها خواند، زیرا دو چشم تو همچون شعله‌های آتش عشق لرزانند. و نیز بایدت ششیلاکا نامید، زیرا چون مهپاره‌ای زیبا و شکننده‌ای. و نیز باید تو را بجالتان خواند، زیرا بازوان تو همچون ترکه‌های لیلاب بر تن می‌پیچد. و باید کومایاشی خواندت، زیرا اندام تو چون شاخ گلی راست و استوار است. و باید کاموکانتیت خواند، زیرا گردن تو به صدف میماند. و باید راجانیچایا نامیدت، زیرا زیبایی تو شبگون است. و لاواینا مورتی بایدت خواند، چون تو آیت حسن و جمالی. و باید مانوهاری تین خواندت، چون روح مرا رو بوده‌ای. و باید مادالاهاری نامیدت، چون تو موج دریای مستی هستی. و باید الیپریا خواندت که زنبوران عسل دهانت را به جای گل گیرند و در آن انگبین جویند. و باید واجراستیچی نامیدت، زیرا گوش تو به تیزی الماس ماند. و باید پولینا کریتیت نامید، زیرا میان باریکت نشانگر خم رودخانه است. و باید تو را ناتاروپینی خواند، زیرا زیبایی بیکران داری. و باید بروکوتیچلا نامیدت، از آن که لرزش ابروانت مانند آذرخشی است در میان ابر. اما این نامها همگی از وصف طنازی بیمانند و جمال ملکوتی تو قاصرند. چون به تو مینگرم هوش از سرم میپرد. آنانگاراکا ترش خندی زد و گفت: ای سرور من، نام درست مرا نگفتی. شاه گفت: چیست آن نام؟ شاهزاده گفت: مرا نیلی راگا بنام، از آن که تو چون خدای منی و تمام ذرات وجود من از آن توست. زیرا تو را می پرستم و این پرستش چون رنگ نیل جاودان است. ای آفتاب زندگی من، هشدار که زیبایی زنان به جز این زهریست شهدآلود. دل شاه از شادی بشکفت و گفت: همکنون که میوه زندگانی خود را چیدم، باقی همه هیچ است. آینده من همین است و نبود آن 1000 بار از مرگ بدتر است. آنگاه به درگاه شیوا نیایش برد و گفت: ای ماه شوارا، بگذار در بهشتی که هستم جاودانه بمانم، یا همکنون زنجیر زندگیم را بگسل و یا زمان را چنان که هست از حرکت بازدار و مرا در این لحظه وصل در جهان اکنون نگاه دار. پس آن شیوای مه‌کلاه آوای او بشنید و دو دلداده را که بر بستر گل زیر نور ماه در آغوش هم خفته بودند با نیزه نگاه خاکستر کرد و گفت: هرچند به ظاهر مردند، اما زنجیر زندگیشان گسستنی نیست، زیرا هنوز گناهانشان زدوده نشده و ریاضت به اندازه نکشیدند و هنوز آزادی به دست نیاوردند. پس در زایشی دیگر با هم دیدار کنند و دوباره زن و شوهری شوند.